اما قصه نقل و انتقالات خیلی عجیب غریب شده و کار به جاهای باریک کشیده. این بازار عجیب و غریبی که هر روز داره بالا پایین میشه قیمتا و کار به واقعا جاهای عجیبی کشیده. بازیکنی که میره قرارداد میبنده به باشگاه، ویدیو میگیره از بستن قراردادش، یعنی رفیقش ویدیو میگیره که ببین داره پیش قرارداد مینویسه و اون ویدیو رو میفرسته برای باشگاه دوم، میگه ببین 80 تومن داره امضا میکنه با اینا. میگه نه یه دقیقه وایسا بیا 110 تومن. اصلا عددهای عجیبی شاید باور نکردنی. واقعا ما یه حرف زدیم گفتیم خیلی خوبه اصلا بازیکن حرفه‌ای باید پول حرفه‌ای بگیری، هیچ کس مشکل نداره با این داستان، ولی عددی رو بدید که تو مارکت بین‌المللی رقم این بازیکن‌ها باشه. کشور دیگه هم همینو بدن، نه 20% اضافه، نه 30% اضافه، نه 50% اضافه. ولی عددا واقعا این جمع کردنش خیلی سخت میشه. الان برای هواداران خیلی لذت بخشه. فلان بازیکن گرفتیم، اینو داریم میگیریم، اونو داریم میگیریم. موقع پس دادنش یه ذره درد داره، اذیت داره. آخرش که نمیتونن پس بدن و پنجره‌هایی که بسته میشه و شکایتایی که میشه و این خیلی آزاردهنده است. و یه بخش زیادی از این داستانا برمیگرده به هم خود بازیکن‌ها هم مدیر برنامه‌هاشون که این فضا رو دوست دارن تا اونجا که میتونن داغ بکنن، چون نونه از تو داغ شدن این فضای در میاد.